بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. فی الکافی عن الصادق علیه السلام ان فی الحکمة لآل داوود. لابد در کتاب زبور داوود مثلا این بوده، از حکمت آل داوود نقل شده است. ینبغی للمسلم العاقل ان یکون له ساعة یفضی بها الى عمله فیما بینه و بین الله جل و عز. مسلمانی که عاقل است 3 فرصت و 3 وقت را برای خودش در شبانه روز قرار بده. یکی ساعتی بگذارید، ساعت حالا مراد 60 دقیقه نیست، یعنی یک فرصتی، یک زمانی قرار بدید برای خودتون که به عمل بین خودتون و خدا بپردازید. ذکر بگید، فکر کنید، نماز بخوانید، توجه کنید، توسل کنید به ذیل عنایت حضرت باری جل و عز. یک فرصتی برای خودتون در شبانه روز حتما بگذارید. این یک. و ساعتون یلاقی اخوانه الذین یفاوضهم و یفاوضونه فی امر آخرته. یک زمان دیگر، فرصت دیگری هم برای خودتون قرار بدید که با برادرانی ملاقات کنید و مفاوضه کنید، گفتگو کنید که شما رو به امر آخرت توجه میدن. خیلی مهمه. حتما در شبانه روز کسی را داشته باشید که با شما درباره امر آخرت حرف بزنه، چون دنیا مشغول کننده است، دامنگیره. لابد من هم هست. دنیا خب همه زندگی مادی انسان محصور به همین عالم ماده و دنیاست. شهوات هست، غضب هست، جاذبه ها هست، انسان را میکشونن به طرف خودشون. برادری یا برادرانی داشته باشید که در شبانه روز برای شما راجع به آخرت بحث کنند، با شما صحبت آخرت را بکنند. بزرگانی مثل شیخ انصاری مثلا رضوان الله تعالی علیه، با اون مقام زهد و تقوا و فناء در وظیفه، ایشون هفته یک بار با شاگرد خودشون مرحوم سید علی شوشتری که شاگرد شیخ بود، درس شیخ میرفت، لکن در اخلاقیات و معارف استاد شیخ بود. هفته یک بار شیخ رضوان الله علیه میرفت منزل او، مینشست 2 زانو در مقابل این شاگردش تا او شیخ رو نصیحت کنه. احتیاج داره، انسان احتیاج داره. پس یک مهلت هم برای این بگذارید. حتما دوستی، مراودی، معاشری، برادری داشته باشید که در شبانه روز یک فرصتی برای شنیدن از او بگذارید. این هم 2. و ساعتون یخلی بین نفسه و لذاتها فی غیر محرمین. این هم یک فرصت دیگه. این هم مقتضای عقل انسان مسلمان اینه. یه ساعتی هم برای لذات خودتون، اون چیزایی که میل دل شما به اونها هست، برای او بگذارید. البته لذات غیر محرم. انسان با فرزندانش، با همسرش، با نزدیکانش، با دوستان خوبش می نشینه. اینم لازمه. اینم مقتضای عقل است. بعضیا خیال میکنن اگر بخوان خوب عمل بکنن بایستی به کل در مراودات دوستانه و محبت آمیز و عاطفی و اینا رو ببندن. نه، اینجوری نیست.
و فرزندان انسان، عزیزان انسان، کسانی که در دل انسان جا دارن، دوستان انسان، پدر مادر انسان، میگه یک فرصتی هم برای این بگذارید. بعد دنبالش میفرماید فانها عون علی تلک الساعتین، این کمک میکنه به اون 2 ساعت قبلی. یعنی وقتی شما نفس خودتون رو هم به یک نحوی ارضاء کردید، لذاتشو به او دادید، هرگز به سطوح نمیاد نفس انسان.